जनाब हुज्जतुल्लाह आबिदी साहब से मेरी दरख्वास्त है सर, चंद कलमा आपसे दरख्वास्त है सर कि आप तशरीफ लाएं और इस सेमिनार के हवाले से चंद कलमात पेश करें। इफ्तिताहियत هم گفتن اردو صحبت کنید بهتره، ولی برای اینکه من مسئول زبان فارسی هستم، نماینده زبان فارسی تصمیم گرفتم که فارسی صحبت کنم. مشکل شما هست که بله متوجه بشید. In the name of Allah, the most compassionate, the merciful. خداوند را شاکرم که یک بار دیگر من فرصتی عطا کرد تا در خدمت شما ادب دوستان، دانشپژوهان و اساتید زبان فارسی با کسب اجازه از محضر مهمانان، دانشپژوهان و اعضای محترم صدر جلسه. With the kind permission of distinguished guests, scholars, and dignitaries, I'd like to extend my gratitude to all organizers, and it's an honor to me also to be here among you as a part of this program. Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. سوره حجرات و یه چیز می‌فرمایند که ما شما را از زن و مرد مقصود آدم و حوا آفریدیم. حالا شاید سوال بشه که چرا با این آیه شروع کردیم. میخوام عرض کنم که در ابتدای خلقت نه فرهنگی وجود داشت، نه فرهنگ‌های متفاوتی وجود داشت و نه کشورهای متفاوتی. امروز ما می‌خوایم اینجا سفرنامه‌ها رو بررسی کنیم. این ملت از طریق آن سفرنامه آن ملت رو، آن فرهنگ رو شناخت، یا آن فرهنگ به این فرهنگ فخر فروشی می‌کنه. به استناد این آیه می‌خوام بگم که در بدء خلقت آدمی یک زن و مرد وجود داشت، اما قرآن کریم می‌فرماید که من شما را قبیله رنگارنگ قرار دادم که چی؟ همدیگر را بشناسند. پس اینجا اختلاف یا تفاوت‌ها نوعی منشأ خیر خواهد بود. دوباره قرآن کریم در تکمله 7 آیه داره که از واژه سیرو یعنی بگردید و بنگرید استفاده میکنه. من یکیشو انتخاب کردم از عنکبوت آیه 20. قل سیروا فی الارض کیف بدأ الخلق ثم الله ینشئ النشأة الآخرة. میگه که بنگرید و یعنی بگردید و بنگرید، یعنی توصیه میکنه به چی؟ به سفر. آنچه که نتیجهش سفرنامه است و امروز در این سمینار بررسی خواهد شد. بنده استاد یا متخصص حوزه سفرنامه یا ادبیات نیستم، همتون میدونید یک مسئول اجرایی هستم. ما معمولاً کارها رو تسهیل میکنیم. البته جای آقای دکتر بهبهانی خالی که ایشون واقعاً این یک زمینه is a man of history and is expert in history. ولی من عناوین رو که بررسی کردم دیدم که تقریباً زاویه‌ای نیست که در سفرنامه مقفول مونده باشه. مستندنویسی و وقایع نگاری و همه موارد رو در کار خانم صالحه رشید دیدن
تبریک میگم بهشون که همه جوانب رو کار رو دیدن. من فکر میکردم که امروز راجع به چی صحبت کنم در اینجا. گفتم آسیب شناسی، با آیاتی هم که شروع کردم خواستم آسیب شناسی سفر و سفرنامه رو بگم. خب این همه سفرنامه هست، ما اینجا قرار مطالعه کنیم به قول این دوستان که عرب زبانن ثم ماذا، بعدش چه خواهد شد. من میخوام عرض کنم که بهتر این سفرنامه ها رو کنار هم دیگه بچینیم، اینها رو آسیب شناسی کنیم، یعنی نگاه کنیم ببینیم این سفرنامه با چه نیتی نوشته شده. گاهی فرد برای تفریح رفته سفرنامه رو نوشته، گاهی فرد عقده‌ای داشته مثل سفرنامه‌ای که شاملو از امریکا نوشته، رفته اونجا سفرنامه آمریکا نوشته و جوری نقطه‌های فروگفته شده در این سفرنامه منعکس کرده. اگر به دلایل سفرنامه نویسی بنگریم اون وقت خیلی از آسیب‌ها و نگاه‌ها برای ما آشکار خواهد شد. خب خیلی از سفرنامه‌هایی که به ویژه ما ایرانی‌ها غرب رو از طریق اون شناختیم اتفاقاً در هند نوشته شد. یعنی ما ایرانی‌ها از طریق سفرنامه‌های فارسی که در هند نوشته شده غرب رو شناختیم. اما نوع نگاه و نوع در واقع شناخت متفاوته. در هند یک نگاه در واقع استعماری به غرب بوده، حالا در فارسی در ایران حالا نگیم استعماری، استیلایی، مثلا اینجا توأم با استعمار بوده، زبان رو عوض کرده، به انگلیسی تغییر داده، ولی در ایران با وجود قراردادهای ننگینی که تحمیل کرده نتونسته زبان رو عوض بکنه. اکثر سفرنامه‌هایی که به فارسی نوشته شده در هند نشانه شیفتگی اون افرادی است که نسبت به غرب نگاه داشتن. من دو نمونه مثال میزنم، گفتم اینجا من نمیخوام اینها رو اسم ببرم، صدها مورد هست انشاءالله توسط شما دانشوران و دانشپژوهان و اساتید محترم مطالعه خواهد شد. تخصص من نیست و اطلاع کلام نمی کنم. نمونه شگفتنامه ولایت، می‌بینید از عنوان سفرنامه که منشی اعتماد السلطنه اگر اشتباه تلفظ نکنم نوشته، نشانه شیفتگی به غربه. در واقع به قول بعضی از دوستان سفرنامه نویس یا ادیب، اینها فرنگ نویسی کردن، غرب شناسی نکردن، برخلاف غربی ها که شرق شناسی کردن. یعنی آنها اگر سفرنامه‌ای رو نوشتن یا اگر اومدن شرق شناسی رو تأسیس کردن با یک نگاه استعماری و استیلایی، یعنی خواستن شرق رو خوب مطالعه کنن تا خوب استعمار بکنن. اما ما چه کردیم؟ ما شیفته ظواهر غرب شدیم، ما فرنگ نگاری کردیم. یا حیرتنامه میرزا ابوالحسن خان ایلچی، اونم از اسمش مشخصه که یک نگاه در واقع شیفتگی به غرب رو داره. این که عرض کردم آسیب شناسی بکنیم، میخوام به امروز برگردم، یعنی مطلبمو میخوام کم کم جمع کنم چون وقت تنگه و مطلب زیاده و مقاله زیاد. ببینید امروز ما میبینیم که اینجا البته مطلبم رو با یک سفارش هایی ادامه خواهم داد به مهندسان، این رو مقدمه برای اون عرض میکنم. الان امروز میبینید خیلی ها دوست دارن به غرب سفر کنن. دلیلش چیه دوستان؟ So many people today's loves to have a journey to travel to West. Why? To be proud of their travel. میخوان فخر فروشی کنن، یه خرجی هم رو دست دیگران بذارن. در حین سفر هم اصلا لذت سفر رو نمیبرن، همش دنبال اینن که عکس بگیرن از این نما از اون دکور که به دوستان نمایش بدن. یعنی اصل سفر رو فراموش میکنن. گاهی اوقات اون سفرنامه ها هم اینجوری نوشته شده، یعنی ضمن اینکه اون فرد رفته شیفته غربه خواسته اونجا یه چیزایی بنویسه بیاره، من فلان جا رفتم فلان چی، خودش هم
در واقع نماد حالا نوع لباسش، نوع پوششش نماد شگفتی غرب نسبت به اون فرد شده. عناوین زیادی نوشته بودم ولی عرض کردم کوتاه میخوام بکنم مطلب رو. گاهی اوقات این سفرنامه ها مثل سیاحت غرب یا خسی در میقات جلال آل احمد، سیاحت غرب آیت الله قوچانی جنبه معنوی داره، یعنی همش به این سیاحت سفرنامه هایی که فیزیکیست به جغرافیا نگاه کرده دل نبندید، نگاه کنیم یه مقدار هم به این سفرنامه های در واقع معنوی. Mainly travelers are in the field of geographical. It's better to have a look at two spiritual ones like سیاحت غرب from Ayatollah Rushani or Khasi Dar Miqat from Jalal al-Ahmad. That it is his travel to 40 years back, 50 years back, it is travel to pilgrim, Hajj pilgrim. سفر خیلی ارزشمنده، گاهی اوقات مبدأ تاریخ میشه مثل هجرت پیامبر و یا یک افتخاره مثل معراج پیامبر. اما مهمتر از همه این سفرها که میخوام بحثم رو یواش یواش جمع کنم، توصیه شده که انسان به درون خودش هم سفر بکنه. ما در ارتباطات بخشی از وظایف ما فرهنگ و ارتباطات، یعنی اول باید ارتباطی برقرار بشه و بعد تبادل فرهنگی صورت میگیره. گفته میشه که اول باید اینتراپرسونال، یعنی به درون خودمون با درون خودمون ارتباط بگیریم. پس در این سفرها هم اگر به درون خودمون نگاه کنیم میتوانیم با رویکرد بهتری به سفرنامه نویسی و در واقع تحلیل سفرنامه ها بپردازیم. دیگر از عناوینی که مختصر میخوام توضیح بدم، یک زمانی سفرنامه نویسی تنها وسیله کسب اطلاع از یک جامعه بود. یک فردی سفر میکرد، یک سفرنامه مینوشت، سالیان سال اون مبدأ یا در واقع به عنوان منبع درک اون قوم یا فرهنگ قرار می‌گرفت. در حالی که امروز با توسعه فیلم، سوشال نتورک و اینها عمر این سفرنامه‌ها تا حدودی یا اعتماد بهشون چی شده؟ کمرنگ‌تر شده. یعنی امروز شما به راحتی ویرچوال در واقع ترافل دارید، یعنی سفرنامه مجازی می‌نویسید، یه عکسی می‌نویسید، یه تگی می‌ذاری زیرش من اینجا هستم، اینو انجام میدم و با کیفیت بالاتر. یا فیلم‌های نوعی از سفرنامه نویسی وقایع نگاری است. الان فیلم‌هایی که در جمهوری اسلامی ساخته میشه خیلی هم طرفدار داره در هند. خب اینها در واقع سفرنامه رو قالب فیلم درآورده که ماندگاریش و تاثیرگذاریش هم بیشتر. هر دو نیمکره مغز انسان رو درگیر خودش میکنه و باعث ماندگاری میشه. من میخوام اطاله کلام نکنم و با یک توصیه صحبتام رو تموم کنم. خیلی دوست دارم از آسیب شناسی شروع کردم که به این نقطه برسم که ما هر برنامه‌ای در زندگیمون میریزیم، سمینار، هر درسی میخونیم، هر دانشی، هر سفری میریم، دو تا نگاه داشته باشیم. یک کارکرد برای خودمون، یعنی خودمون آدم بهتری بشیم، زندگی بهتری داشته باشیم، و دوم این که از این دانشی که کسب می‌کنیم، از این سفری که می‌ریم، از این سفرنامه‌ای که می‌نویسیم نگاه نوع‌دوستانه و بشردوستانه داشته باشیم. یعنی یک عایدی هم برای بهتر زیستن دیگران در پی داشته باشه. یعنی نگاهمون رو در عنوانی که برای سمینارهامون انتخاب می‌کنیم، درسته خب بالاخره ادبیات یک حوزه وسیعه، الان اینجا گفته شده در واقع فواید ادبی و جامعه شناختی. بعضی‌ها میگن که این ادبیات فرهنگ و جامعه شناسی و همه اینا رو پوشش میده. اینها خوبه،
پرداختن به علم. ولی چه خوب که این عناوین رو دقت کنیم. یعنی مثلا اگر سفرنامه نوشته شده بیایم اینجا آسیب شناسی کنیم، نقد کنیم، ببینیم که این سفرنامه کجاهاش به درد اون فرد خورده، کجاهاش به درد ما میخوره، کجاهاش زندگی آینده ما رو بهتر میکنه. این که من حالا بگم این سفرنامه با نگاه غرب‌شناسی نوشته شده، چقدر از ماها هر کدوم چند تا سفرنامه خوندیم، چقدر در زندگیمون تاثیر گذاشته، چقدر با واقعیات در واقع ارتباط داشته، واقعیات امروز یا واقعیات اون جامعه. گاهی اوقات تحریف شده، منیپوله شده این سفرنامه ها. یعنی فردی که شیفته اون بره، حالا برای مهندسی غرب اومده یک سفرنامه رو نوشته، ما از این دریچه غرب رو شاید غلط میشناسیم، به همین شکل اونها شرق رو شاید، ولی اونها شرق رو خوب کار کردن، دقیق کار کردن، اومدن فارسی رو در هند یاد گرفتن، اینجا انجمن تأسیس کردن، قشنگ از بین این منابع فارسی چکار کردن؟ شرق رو خوب شناختن برای اینکه استعمار بکنن. پس من پیشنهادم اینه که در جلساتتون، جلسات آینده حتما این خواهد بود، سفرنامه ها رو نقد کنید، ببینید کجاهاش چه فایده‌ای برای خود اون نویسنده داشته و برای خود جامعه داره. من حالا این رو به انگلیسی هم امروز صبح نوشتم که بگم حالا بعضی از دوستان که شاید فارسی شده نشدن. آره، seminars, functions and all cultural activities should be organized with the constructive approach, carrying moral and cultural orientation in order to promote the optimism within the society. Their meaningful contents should rectify the views of people about social problems and human beings, his needs and rights, and has to reset our perception towards existence and lead us to nice cultural changes. سپاسگزارم که حوصله کردید. Thank you for your patience. گفتم من چند